کدوم از این رپرها رو ترجیح میدی؟ پارت 1 رضا پیشرو یا هیچکس؟ من شخصا رضا پیشرو رو ترجیح میدم. سورنا یا فدایی؟ به نظر من سورنا. پوتک یا گادپوری؟ انتخابی سخته ولی پوتک. یانگ سادن یا هیپاپولوژیست؟ قطعا هیپاپولوژیست. 021 جی یا دورچی؟ انتخابش خیلی سخته بازم. دورچی. 021 کید یا کوروش وانتونز؟ کوروش انتخاب میکنم. من خودم سبک کوروش بیشتر دوست دارم. مدگل یا جیدال؟ وای من خیلی سخت شد. من میگم جیدال. بهزاد لیتو یا خلسه؟ وای این دوتا رو اصلا نمیشه با هم مقایسه کرد. هر دوتاشون عالی خفنن. نمیدونم چجوری انتخاب کنم. نمیتونم هر دوتاشون.